برابر او قرار گرفته و از او تعبیر شده به حوت، تعبیر شده به ماهی، و او بعد در برابر کهکشان دیگری قرار گرفته که او مثلا شکلش به صورت شاخ چیه؟ شاخ گاوه مثلا. این احتمال دارد که به این معنا باشد. بله، و اینها بله قطعا زمین تحت تأثیر اجرام سماوی دیگر قطعا قرار دارد. این زمین شب و روز اینجا از کجا پیدا میشه؟ به خاطر اینکه زمین دور خورشید میچرخه و دور خودش میچرخه و حرکت میکنه. سوال ما اصلا از این پیدا میشود و اون کواکب هم بر زمین تأثیراتی داشته باشند که گرچه علم امروز کشف نکرده، به خاطر اون تأثیرات بعضی وقتا در زمین زلزله های پیدا بشود. این چیز نیست که از نظر عقلی یک امر مسخره ای باشد. این کاملا محتمله و احتمال دارد یک روزی کشف بشود و احتمال دارد معنای کلام امام علیه السلام این باشد یا معنای دیگری باشد که ما درک نمی کنیم. اما و هر یک چیزی اگر در کلام ائمه اطهار